ای پروردگار مهربان، دلهای ما پر از درد است، اما با رحمت تو آرام میگیریم. در میان تاریکی نور تو را جستجو میکنیم، در میان ترس به پناه تو رو میآوریم. ما را از ناامیدی نجات بده و به قلبهای ما امید تازه ببخش. گام‌هایمان را استوار کن، نگاهمان را روشن و روزهای سخت را به فرصتهای نو تبدیل کن. ای خدای مهربان، نه آنقدر که می خواهیم نیک هستیم و نه آنقدر که می ترسیم گناهکار. ما فقط محتاجیم، با دستان خالی اما دل پر از آرزو به درگاه تو آمده ایم. آرامشی عطا کن که جهان نتواند بگیرد و نوری که خاموش نشود حتی در دل شب.